جریانی رو کره زمین امروز نیست اوسع از جریان عاشورای امام حسین. من یه جایی خوندم الان یادم نیست کجا، توی یکی از کتب تواریخ قبر مقدس امام حسین علیه السلام را بنی امیه و بنی العباس 17 بار خراب کرد. متوکل تنها 4 بارش رو خراب کرد در زمان خودش. هارون 2 بارش رو خراب کرد. پسر متوکل موفق 1 بارش رو خراب کرد. منصور قبل هارون 1 بارش رو خراب کرد. اینایش که تو ذهنمه. این جایی دیدم که جمعاً 17 بار. هر بار خراب میکردن، بعد مدت خراب میکردن، اون خونه هایی که اطراف درست شده بوده خراب میکردن، آدم ها رو میکشتن، حبس میکردن.